یو بعد چطورید بچه‌ها؟ خوش اومدید به یه ویدیو جدید و قشنگ فوتبالی، بازی پاریس سن ژرمن و اینتر. حتما کانال ما رو دنبال کنید و این ویدیو رو لایک کنید. روزی 3 تا شورت ویدیو و روزی 3 تا ویدیوی بلند براتون میذارم. حتما برید اونا رو هم ببینید. خوشحال میشم همه اونا رو ببینید. بریم سراغ ویدیو. خب بریم سراغ ویدیو. یه پاس یه پاس دیگه، کامارا میره اونجا. یا علی گل خوردی. اینتر یک میتونه شوت بزنه. یه پاس بزن. وای. یه پاس دیگه، لوئیس فیگو. یا پاس خود دیگارد. فرصت. یه شوت توپش رفت بیرون. نسبه دیجان سانکوویچ توپ رو میفرسته به بیرون. یه شوت گرفت دروازه‌بان. استانکوویچ. یه سانت، یه ضربه سر. اوه چی در آورد دفاع. یا ابوالفضل این چی میشوتن. یه پاس دیگه، برودن. فرصت. حالا دیانا. یه حرکت، خود دیانا. یه شوت که نچی بند. اشتباه. باید بهتر کار کنی. یه اشتباه. حالا میره تک به تک بشه و دروازه‌بان توپ رو میاد به بیرون میزنه. فرصت. برای میگیره دیگارد. یه پاس دیانا. یه پاس دیگه. اگه اونجا بتونه حرکت کنه. حالا اینجا یه توپ قاپی. اوت به نفع پی اس جی. حالا آرماند. یه پاس برای برودن. کلیمنت. خود کلیمنت. یه شوت. کلیمنت شوتش رو ببینیم. یه ضربه سر بیلو میدن. یه پاس برای زلاتان. خود زلاتان. او 2-0 چه جوریه. اوه ابراهیموویچ. یه سانت، یه حرکت میرفتن گل سومم بهمون بزن. بروتن. یه پاس برای دیانا. چه پاس بدی داد دیانا. با این دیانا رو هم که اصلا کلن تو باغ نیست. یرسال. مندی میاد تو بر ازش بگیره. یه گل باید بزنیم بگنه سخت میشه کار برامون تو نیمه دوم. مایکون. یه پاس دیگه. اشتباه. ویرا. خود ویرا. استانکوویچ. کرسپو. خود کرسپو. یکی تکلی بزن. تکلی لایه کاری رو انجام بدیم. یه ضربه سر. یه فرصت تو بعد یه فرصت رو گرفت ولی گل. 3-0 کرسپش. یه پاس به عقب. مندی. اشتباه مندی.
اشتباه نباید بکنیم، ما توپو نباید لو بدیم. مندی وای این چه پاسی بود آخه. یه حرکت خوب تعویضی‌ها رو که انجام دادیم فکر کنم روند بازی برای ما باشه. کامارا، مندی، مندی پاس چقدر یکی دیگه یا ابوالفضل. حالا چهارمی رو نخوریم. یه فرصت، یه این پاس برای رودریگز. خود رودریگز پا به توپه، یه بازی کنه تعویضی. رودریگز پای چپ، رو پای چپ میکاره. شوت بزن دیگه. لعنت بدین همه که من با هر کی بازی کردم اینجور هرس نخورم که من دارم با پی اس جی هرس میخورم. دروازه خالی چیپ میندازه. یا امام زمان چه شوتی زد. این زلاتان هم اینجور یه زلاتانیه. یا یه پاس فون رودریگز که اون پاسر داد نباید بده. فرصت، یه پاس. ای خدا. آرماند شوت. کجا کوبید. حالا خوبه تا نصفه پر کردم. کجا کوبید. کسر یه پاس، یه تکل عالی از کامارا با دست پری گرفت. شما با دست پری گرفت. یه گل من میزنم به این اینتر. حالا ببین میشه که هر کی بیاد اینجا گل بزنه بره. یا اول این زلاتان هم سر میزنه، هم گل میزنه، هم چیزی. یه ارسال، یه ضربه، یه پاس دیگه. بابا من با تیم پرسپولیس اینجور بازی میکردم، اینجور نبود که دارین شما اینجور میکنیم. اینجور بازی نداره کنار اینتر که الان با پی اس جی دارم بازی میکنم. مثلا یا مندی، یه پاس فرو، یه بازیکن رو میخواد با سرعت داره برمیداره. خود فرا دیگه زیاد بیش ازت جوگیر شد. یه پاس برای رودریگز. خود رودریگز یه شوت. اوه رودریگز. اول بازی من رودریگز رو می آوردم تو خوب بود. چه بازی کنی رودریگز. بعد رودریگو می آوردم که داره رئال میره. فرصت، آرماند، یه پاس رودریگز برای کشید داشت بهش میرسید. انگوک، رودریگز حرکتی رو آغاز کرده، میکاره، بزن توی دروازه. 3-1 گفتم من یه گل میزنم. زد تیرک. شانزی تو رفت دروازه. همینجوری خرکی میاد رد میشه اینو گل میزنه. خرکی میاد رد میشه میره گل میزنه. یه دفاعی داره اینتر. 4-1 من 4 تا خوردم. انگوک بینیم یه دانه میزنه. خدا وکیلی انگوک اگه یه دانه زد انگوک نمیزنه. جواب این انگوک. فرصت، اینسان، یه ضربه سر. بابا انگوکو پرت کنیم بره بیرون. انصاف چی بلد نیست. ابراهیموویچ، لوئیس فیگو،
یه شوت خاویر زانتی مفتکی اومد رفت یه دونه گل زد. بازیکن داره دیگه، من بازیکن نداشتم اینجا، ولی با پی اس جی بار دیگه میندازیم ما اینتر، اونجا میایم کامبک میزنیم. فرصت آها بیارا اسکاری فرصت کرسپو. این خدا این تکلایی که بازیکن اسمش چیه؟ این کلیمنت خیلی قشنگ تکل میزنه. اوه تیرکو دیدی؟ البته که ما نزدیم، اونا زدن.